گفتن حوایج مؤمنین ملتمسین دعا در این شب معنویت و شب عبادی عاشورا که شب دعاست و در این مکان نورانی و مقدسه که به نام حضرت ابا عبدالله هست. ما سروران عزیز را کم زحمت بدیم، یقین داریم دیگران نرسیدن جا نداریم، پیشتر جاها جا خالیه، خصوصا این طرف محبت کنین برای برآوردن حاجات خودتان از جای به حرکت کنین، صلوات خونده پیشتر بیاییم. بلند صلوات. شفای همه مریضان صلوات دیگری نکنید. کامیابی مسافری که سرگردانند، پریشان حالند، به سرنوشتند، از دامن خانواده دورند سالهای سال، چشم انتظار دعای خیر ما و شما و جمیع مؤمنین هستند. برای کامیابیشان بلند صلوات کنند. لا حول ولا قوة الا بالله العلی العظیم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. افوض امری الى الله ان الله بصیر بالعباد. حسبنا الله نعم الوکیل نعم المولى و نعم النصير. و قل رب ادخلني مدخل الصدق و اخرجني مخرج الصدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. الصلاة والسلام على سيدنا و نبينا ابي القاسم مصطفى محمد وعلى آله و اهل بیته الطاهرین المعصومین، سیما بقیة الله الاعظم الامام المنتظر روحی و ارواح العالمین لتراب مقدمه الفدا. اللهم عن اول ظالم ظلم حق محمد و آل محمد و آخر تابع له على ذلك. اما بعد، قال الحسين بن علي عليه الصلاة والسلام ان الناس عبيد الدنيا والدين لعب على ألسنتهم يحوطونهم ما درت معائشهم فاذا محسوا بالبلاء قلت ديانون. صلوات نازل. اللهم كل ولي الحجة این مجلس که الحمدلله به چهره‌های تابان سروران عزیز ما، پیروان مکتب اهل بیت، اکثرا جوانان عزیز، نوجوانان، اهل مطالعه و اهل علم و دانش و سوادن، بحث ها و صحبت ها را دنبال میکنن. یک مقدمه عرض کنم که آنچه که خیلی لازمه، مخصوصا در رابطه با دین و دستورات الهی،
معرفت و شناخت هست. هر قدر انسان به سمت یقین نزدیک بشود، استقامت، توانمندی برای انسان حاصل می شود. به زبان ساده، دینی که آگاهانه با تحقیق به دست بیاید امکان ندارد که انسان اون عقیده را از دست بده. دینی که رواجی بود، در مقابل اندکترین تبلیغات و در مقابل اندکترین هجمه های فرهنگی انسان دست از عقایدش خواهد کشید. که در این معرکه، یعنی در این عصر و زمان، جوانان عزیز ما الحمدلله سربلندند، در هر کشوری، در هر سرزمینی بودند، با عقایدشان زندگی کردند. ما سالهای پیش محضر مرجع بزرگوار آیت الله فیاض رسیده بودیم. 3 نفر رفقای دیگه هم صحبت شد از دوران که مردم ما رو به مهاجرت طرف استرالیا آورده بودن میرفتن. راجع آقای فیاض سوال کردیم، گفت که حالا که یک عده رفتن، این دیگرها هم که بروند بهتر می شود. اگر کم باشند رسم و رسومات اعتقادی و برنامه‌های اعتقادیشان در بین فرهنگ دیگران حل شده و از بین می رود. شاید چند سال بعد دیگه نام و نشانی از دین و دینداری نباشه. ولی اگر مردم ما جمعیتشون جا زیاد شد، برنامه‌های اعتقادی خودشان را اجرا می‌کنند و قطعاً در اونجا هم ذکر اهل بیت و نام قرآن و اسلام زنده خواهد شد و جوانان ما و مردم ما همونجا هم عزادار، متدین و نمازگزار خواهد بود. و واقعیتاً این چنینه که ما و شما این شب و فردا در رسانه ها می‌بینید، شاید کشوری را ما و شما اسمش رو نشنیده باشیم که فردا پرچم امام حسین علیه السلام در اونجا بلند خواهد شد و این فریاد حسینی در روی زبانهای مردم و گوش بشر خواهد رسید. خب این مجلس بزرگی که با حضور شما جوانان عزیز تشکیل می شود، برای کسب آگاهی و معرفت حضور پیدا کردید. اون چی که ما را در اعتقادات ما استوار می سازد معرفت. یک مثال گذران رد می شود. شما جریان زندگانی حضرت ابراهیم خلیل را شنیده اید. ابراهیم بتشکنی که بعد از خاتم انبیا، سید و سالار انبیا، پیغمبر خاتم، پیغمبر قهرمان و بتشکن که باید نام بگیریم، حضرت ابراهیم. حضرت ابراهیم سخت‌ترین امتحانا را در پیشگاه الهی داد و در همه این امتحانات سربلند و کامیاب شد. خب یکی از امتحانهای سخت و شدیدی که در مقابل حضرت ابراهیم پیغمبر آوردن، اون آتش زدن و سوزاندن ابراهیمه که به روایات چند ماه، 6 ماه نمرودیان چوب خشک و هیزم جمع می‌کردند. من تمام شرح و احوال و انقلاب ابراهیم و شکستن بت‌ها را عرض نمی‌کنم، فقط یک نکته برای تفهیم مطلب اینجا عرض دارم. برای اینکه معرفت را درک بکنید، معرفت یعنی چی؟ یقین یعنی چی؟ چون امشب شب رسیدن به اوج معرفت و یقین است در جمع یاران امام حسین. این مقدمه نیاز هست عرض شود. حضرت ابراهیم پیغمبر میدید مردم چوب جمع میکنن، شنیده بود میخواهند آتش روشن کنند و ابراهیم رو به این آتش بندازه. ابراهیم نه فرار کرد، نه ترسید، نه دست از تبلیغ برداشت، نه پشیمان شد. دقت بفرمایید، پیش چشمش میدید کوهی از چوب خشک و هیزم جمع کردن.
آتش را افروختند. در روایت داریم چند صد متر بالا پرندگان هوا پرواز نمی‌توانستند، پروازش می‌سوخت. خود نمرودیان هم نزدیک اون آتش رفته نمی‌توانستند. منجنیق ساختند، به شکل پرخو بود یا به شکل گله بود. در این تپه نصب کردند، دستان ابراهیم بستند، بین منجنیق گذاشتند، او غلق رو کش کردن، از این تپه به اون تپه انداختن. کوهی از آتش بود. ابراهیم رو که گرفتن هم یک ذره ترس در سیمای ابراهیم نبود، شک هم در دلش راه نداد. زمانی که ابراهیم در هوا میرفت به سمت آتش نمرودیان، ملک آمد گفت ابراهیم، ببینید در چه صحنه‌های سخت که فرصت برای تصمیم گیری نیست، در اون صحنه‌ها آزمایش و امتحان رو ببینید. ملک هم از جانب خداست، آمد ابراهیم کمکت کنم از هوا بگیرم، مسیر تو کج کنم نیفته بین آتش. گفت نه. گفت نه. گفت آتش هست؟ گفت میبینم آتشه، دیدم، شاهد بودم، جمع کردن افروختن. گفت میفته بین آتش؟ گفت بیفتم. گفت میسوزی؟ اینجا یک جمله گفت، معرفت یعنی این. گفت اگر خالق و آفریدگار ابراهیم به سوختن ابراهیم راضی باشه، من و تو چه کاره؟ این کاری از دست ما نمیرسه، ما باید راضی باشیم. ولی اگر خدای ابراهیم راضی باشه ابراهیم زنده بماند، من یقین دارم خدا در بین همان آتش ابراهیم را نگه خواهد داشت. انداختن بین آتش. من نیاز به کمک تو ندارم، ولی دشمنان خوشحالی کردن، دیگه کس تبلیغات دین نمیکنه. آتش شعله‌هاش پایین آمد. به بعض روایات حالا میگن 3 روزی آتش میسوخت. مردم این صحنه رو تماشا میکردن. ابراهیم از بین آتش آمد بیرون، سربلند، قهرمان، یک تار موی از بدن ابراهیم نسوخته. گفت من خدای دارم که اون خدا حافظ و نگهدار ابراهیم است. شما بت‌های بیجان را سجده می‌کردین که یک روز من تبر گرفتم، همه‌شو سرشکسته کردم، یکش قدرت نداشت از جان خودش دفاع بکنه. خدای ابراهیم اون خدایی است که ابراهیم را در بین آتش نگاه میکنه. چرا ابراهیم این اندازه استقامت و استواری داشت؟ چون به سرحد یقین رسیده بود. این مقدمه را شما اینجا داشته باشین، آخر بحث من برای رب بدهم. صلوات رب بفرمایید. در فرصت بسیار کم عزیزانی که متوجه بحث هستند، تقریبا 7 سال من این تقاضا را از جوانان عزیز داشتم، یا این سوال در ذهن خیلی از دوستان ما بوده و این خاطر میشم من یک مقدار موضوع بحثم را تغییر دادم. از شب آغاز این مجلس تا دیشب در رابطه با وضعیت اجتماعی، مبارزه با فساد، مبارزه با رسم و رواج‌های غلط، با فرهنگ نادرست صحبت کردیم. در رابطه با امر به معروف نهی از منکر، در رابطه با عمل صالح، دستگیری از یتیما، فقرا، مستمندان، همه اینا را برای دوستان عزیز صحبت کردیم، اونایی که حضور داشتن. این شب معنی بحث، عنوان بحث به تقاضای جوانها عوض شد. این سوالی که سالهای پیش هم یک سال پیشنهاد از طرف جوانها بود، چرا امام مجتبی صلح کرد و امام حسین انقلاب کرد؟ در ذهن این جوانها آمدن خدا نکرده اختلاف در رفتار دو امام و او هم 2 تا برادر. نه عزیزان من، این قضایا نیاز به یک بررسی و تحقیقات داره. اول در عالم هیچ انقلابی واقع نمی شود تا پیش زمینه های انقلاب
آماده نشده باشه. یک زمان یک جامعه، یک ملت رهبر نداره، سرباز هست، جمعیت هست، مردم هست، تن هست ولی سر نیست، رهبریت نیست، مدیریت نیست. انقلاب صورت نمیگیره. اگر انقلاب هم صورت میگیرد به ثمر و نتیجه نمیرسه. یک زمان رهبر هست، لشکر نیست، سر هست، تن نیست، پشت سرش خالیه، حامی و نگهبان نیست. باز هم انقلاب آنچنانی مطلوب صورت نمیگیره. یعنی وضعیت انقلاب و راه اندازی انقلاب باید زمینه فراهم باشه. برای این که بدانیم چرا امام حسن مجتبی صلح کرد، باید ما شرح احوال زندگانی امام حسن را مطالعه کرده باشیم، بدانیم. چون گفته نشده، تبلیغ نشده، عزیزان ما از شرح احوال زندگانی امام حسن مجتبی خبر نداشته. امام حسن در دوران حکومت عثمان به جوانی رسیده بود، به سن جوانی رسیده بود و در دوران آقا امیرالمومنین در جنگ‌ها، در تمام جنگ‌ها بازوی راست امام علی امام حسن مجتبی بوده. در همه جنگ‌ها شرکت داشته و شجاعت بی‌نظیر هم داشته. انقلابی بوده، نه اینکه روحیه انقلابی نداشته باشه، انقلابی بوده. ولی در زمانی که امام مجتبی بعد از امام علی علیه السلام، حالا چرا امام علی در محراب عبادت، در مقر حکومتش در کوفه به شهادت رسید؟ ببینید ریشه انقلاب از کجا شروع می شود. امام علی جای به شهادت رسیده که مرکز حکومت و خلافت امام علی بوده. یعنی دست دشمن تا آنجا در قلب مسلمین و پیروان امام علی راه پیدا کرده بود. خوارجی که به وجود آمد امام علی رو در مسجد کوفه به شهادت رساند. اگر امام علی در شام، در خارج از مرز کوفه به شهادت میرسید، این سوال پیش نمی آمد. امام علی رو جای به شهادت رساندن که مقر حکومتش بود و شب و روز هم اونجا زندگی می‌کرد، خانه‌اش هم کنار مسجد کوفه. از اینجا معلوم میشه که بعد از امام علی وضعیت برای امام حسن مجتبی چقدر تنگ است. اگر یاران وفادار قهرمان‌هایی در کوفه ایستاده بود، کی دستش به امام علی میرسید؟ امام علی که در شجاعتش کسی شک نداره، امام علی که ثابته جهاد در اسلام داره، امام علی که غزوات با نام علی میدرخشه، امام علی که پیغمبر به شمشیر علی فخر میکنه، امام علی که لا فتا الا علی لا سیف الا ذوالفقار، در جنگ امام علی ناصر میشود ذوالفقار. علی دیگه شک، حتی دوست و دشمن قهرمانی امام علی را شاهد بودن، ولی این امام علی آنقدر مظلومانه در محراب عبادت در مقر حکومت خودش به شهادت میرسه. از اینجا معلوم میشه چقدر جاسوسای دشمن کار کردن، چقدر دشمنا به داخل رخنه کردن و دستشون به اینجا رسیده. پس در این وضعیت شما قضاوت کنید چگونه زمینه انقلاب برای امام حسن مجتبی فراهم. رهبریت بود، لشکر نداشت امام حسن. چند بار لشکر آماده کرد امام مجتبی، میفرستاد تا نخله کوفه لشکر دوم را آماده کنند. اونا سودا میزدن با لشکر معاویه، میرفتن تسلیم میشدن. تاریخ رو میخوانی آنقدر که امام حسن مجتبی را خون دل کردن، هیچ امام را خون دل نکردن. آنقدر که امام حسن مجتبی را پشت سرش صدا میکردن. خیلی این حرف تلخ خدا شاهد، من وقت زندگی امام حسن مجتبی را میخوانه عقده میگیره. همین مردم فشار آوردن. امام حسن دید که با این مردم نمیشود و مساف لشکر شام رفت. اینا مرد جنگ نیست. اینا حتی در دوران امام علی که در بین کتبه های نهج البلاغه داریم، امام علی سخنرانی کرد در همون نخله کوفه، گفت
من ماندم با شما چه راهی را بگیرم؟ لشکر شام از رهبری مانند معاویه‌اش دفاع میکنند و شما از رهبر امام معصوم دفاع نمیکنید. گاهی اینا گرما را بهانه میکردن، نه این خطبه های امام علیه، گاهی سرما را بهانه میکردن، گاهی میگفت زمان جمع آوری خرما و گندم و حاصلات زمین، بهانه میگرفتن به جنگ میرفتن. امام حسن مجتبی مجبور شد صلح بکنه. ولی صلحنامه امام حسن فلسفه داشت. علمایی که در این ماجرا صحبت میکنن خیلی حرف قشنگ میگن. ریشه انقلاب امام حسین از صلح امام حسن شروع شد. چرا؟ امام حسن با صلحنامه اش چهره اصلی دشمن رو به مردم معرفی کرد. تا مردم دشمنش رو نشناخته اشتباه میکنن، در جنگ شکست میخورن. دیدید مردم افغانستان رو دشمنش رو نشناختن، با بغل باز از خارجی ها استقبال کردن. 20 سال به این ماجرا گذشت، دوباره با همون سرنوشت 20 سال عقب مردم رو بردن نشاندن. اون زمان مردم فهمید تو فقط برای فریب مردم آمدی، تو آمدی برای کسب درآمد و منابع افغانستان، ما رو دوباره به همون سرنوشت 20 سال پیش بلکه بدتر از اون وضعیت گرفتار کرد. چون مردم قیافه دشمن رو نشناختن، مکر و نیرنگ دشمن رو نشناختن، سردرگم ماندن. این نقشه ها در تاریخ اسلام زیاد بوده که در شب عاشورا هم یک گوشه جریانش رو من برای شما نقل میکنم. امام مجتبی دید با این مردم نمیشود با مسافرت. تاریخ اسلام بخوانید تعبیر قشنگی است. عزیزان ما که مطالعه دارند، اولین آیه قرآن در مکه نازل شد. پیروزی اسلام از مدینه شروع شد. چرا؟ یک حرف بسیار قشنگیه، میگه یک آدم زراعت پیشه کیفیت زمین رو باید بشناسه. این زمین کدام حاصل میدهد، همون تخمه باید بپاشه. یک زمین برنج میده، یک زمین گندم میده، یک زمین دیگه زراعت میده، یک زمین درخت میوه‌دار میده. باید زمین شناس باشه. پیامبر بزرگوار اسلام چند سال اول بعثت، آغاز رسالت، چند سال در مکه زحمت کشید. کی بلده؟ 13 سال پیغمبر در مکه فعالیت کرد، جز خونجیگری هیچی نصیبش نشد. چون طرفدار مردمی نداشت، مردم استقبال نکردن. آیه قرآن در مکه نازل شد، پیغمبر به رسالت در مکه رسید. 13 سال خون دل خورد. پیغمبر را 3 سال در دره به نام شعب ابی طالب محاصره اقتصادی کردند. کار پیغمبر و یارانش به جای رسیده بود که پیغمبر با آقا امیرالمومنین یک دانه خرما را دونیم میکرد، نصف خرما 24 ساعت خوراکش بود. در اونجا انقلاب نمیشد، در اونجا به پیروزی نمیرسید. پیغمبر آیه قرآن نازل شد، راهنمایی خدا، اراده مهاجرت کرد، از مکه به سمت مدینه رفت. آقا امیرالمومنین در بسترش خوابید، پیغمبر آمد سمت مدینه. حالا در مدینه چون پیغمبر به زودترین راه به قدرت رسید، چون مردم استقبال کردند. انقلاب زمانی واقع می شود که مردم بپذیرند، مردم طرفدار باشند، مردم دست و بازوی حکومت درست بشوند. انقلاب را مردم باید پیش ببرند. مردم مدینه از حضور پیغمبر استقبال کردند، پذیرفتند. 13 سال در مکه هیچ حاصل نداد. اعلام رسالت کرد، دعوت سری کرد، دعوت همگانی کرد، ثروت‌های فراوان هزینه کرد، ولی جز خونجیگری، جز ظلم، جز پریشانی هیچ چیزی نصیب مسلمین نشد. ولی آمد در مدینه. 10 سال زندگی آخر پیغمبر در مدینه دوران رسالت را میگیم.
23 سال دوران رسالت پیغمبر بعثت، 13 سالش در مکه بود، دستاورد نداشت، 10 سالش در مدینه بود. به جای رسید که مکه را فتح کرد، مدینه اسلام را در تمام دنیا نشر کرد. این دستاورد این بود که مردم استقبال کردن. این موقعیت را امام حسن مجتبی نداشت. هیچ کسی راضی نبود امام حسن دست به انقلاب بزنه و جنگ بکنه. امام حسن مجتبی در همین عراق امروزی پای مبارک زخمی شد، حمله شد به جان امام حسن. نشان میدهد تنها ترین سردار در میدان امام حسن مجتبی بود. صلوات الله. شاید در ذهن عزیزان ما این حرف بچرخه که اگر امام حسن لشکر نداشت، امام حسین هم نداشت دیگه. با خودش 72 نفر بود، 18 نفر از خاندان خودش بود، بقیهش دیگه یاران بود. بله، ما در دوران امام حسن چهره دشمن شناخته شده نبود، مردم نشناخته بودن. امام حسن مجتبی صلح کرد. حالا گوش کنید، من فهرستوار سره عرض میکنم. امام حسن در صلحنامش چه شرط قرار داده؟ این رو باید بدانید. اون زمان معلوم می شود که امام حسن مجتبی صلح کرد، چگونه با این صلحنامه دشمن رو رسوا کرد، دشمن رو معرفی کرد. اول عهد گرفت از معاویه که رفتار به سیره پیغمبر و قرآن باشه، به سنت پیغمبر و قرآن عمل بشود. یعنی حکومت اگر بر سر مردم حکومت میکنه، به سیره پیغمبر و قرآن مطابق دستورات قرآن باید رفتار بکنه. که خود به خود معلوم میشه کسی که هنوز قرآن رو درک نکرده، او چگونه میتواند با قرآن عمل بکنه؟ او کسی که هنوز خواندن قرآن بلد نیست، چه لذت به مفاهیم قرآن؟ او که شأن نزول آیات را بلد نیست. اینجا معلوم میشد چه کسی میتواند دستورات قرآن را در جامعه اسلامی پیاده بکند. خود به خود افکار و افعال و رفتارش اونا رو نشان میداد. اولین شرطی که در صلحنامه امام حسن گنجانده شد این بود که به سیره پیغمبر و دستور قرآن عمل بکنه. یک. دوم، امام حسن مجتبی برای این که جنگ و خونریزی صورت نگیره، گفت معاویه باید بعد از خودش جانشین تعیین نکنه. این شرط یزید رو کی تعیین کرد؟ معاویه. مردم فهمید که این آدم نه قول داره نه اعتماد به زبانش میشه. صلحنامه‌اش در دست امام حسن تعهد کرده، ولی اولین کاری هم بعد از صلح با امام حسن ولی عهد خودش یزید جانشینش انتخاب کرد. یعنی صلحنامه را زیر پای گذاشت. سوم، امام حسن مجتبی شرط کرد در خطبه های نماز جمعه به آقا امیرالمؤمنین ناسزا گفته نشود. باید این فتنه را از میان برداریم. توهین و اهانت آقا امیرالمؤمنین رو معاویه در شام رواج داده بود، در خطبه های نماز جمعه توهین می‌کردند. آقا شرط کرد که باید دیگر اهانت به ساحت پاک آقا امیرالمؤمنین نشود. 3. 4. گفت بیت المال مسلمین که در کوفه برای بیوزنها و مستضعفین و یتیمان کوفه مصرف بشود، بیت المال مسلمین در شام برده نشود و مصرف عیاشی و شرابخواری و محفل‌های شبانه نشود. این حق مستضعفین مردم کوفه است که اونا برای همین غارت بیت المال آمده بوده، برای همین آمده بودند، برای همین دنیا جنگ می‌کردند. امام حسن گفت حق دارید. حتی شرط کردن از اون شهدایی که در دوران آقا امیرالمؤمنین سرپرستان خانواده شهید شده، از همین بیت المال مردم کوفه باید سهمیه داشته باشند. مصارف شبانه روزی خانواده شهدا باید از مالیات مردم کوفه تامین می شود.
اینا تا فرزندانشون سر زندگی و روزگار میشوند. 5 امام حسن شرط کرد یاران علی ابن ابی طالب، دوستداران امام علی در هر کجا که زندگی میکنند باید جامش در امان باشه، کسی اینها را ترور نکنه و قتل نرسونه. ببینید این صلحنامه امام حسن مجتبی با معاویه، صلحنامه بسته شد، مردم دست از جنگ کشیدن. اندک زمان گذشت، معاویه برخلاف این تعهد قدم برداشته. اول سیره پیغمبر رو که اصلا بلد نبودن، چون در سیره پیغمبر شراب نبود، در سیره پیغمبر قماربازی نبود، در سیره پیغمبر نفل‌های شبانه رقص و پایکوبی نبود. این بند اول رو زیر پای گذاشتن. امام حسن گفت مردم دیدی که در مقابل این آدم انقلاب و جهاد واجبه، چگونه با این کنار بیایید؟ شما دست از جنگ کشیدین، گفتن ما دیگه جنگ نمی کنیم، شما سستی کردید، شما در مقابل اینا قیام نکردید. دوم معاویه یزید را جانشینش انتخاب کرد، بند دوم هم عزل شد. سوم خطبه های نماز جمعه هم بدتر از اول شده، اهانت ها شروع شد، جسارت ها شروع شد. گفت این فصل را هم دیدیم. سوم تمام مال و منال و بیت المال مردم کوفه و غارت لشکر شام رفت، همه داراییش را بردن. او وزیرایی که در کنار معاویه بودن میریختن در جیب آنها تا از حکومت معاویه دفاع کنند. همین مالیات کوفه را به جیب قاضی شورای ریختن و حکم قتل امام حسین گرفتن. دقت بکنید تا اون زمان مردم کوفه این چهره ها را نشناخته بودن، از این مکر و فریب دستگاه امامی با خبر نبودن. پنجم یاران امام علی را در هر کجا گیر کردن ترور کرد، از جمله حجر بن علی را با یارانش در مرز کوفه و شام که اینا انسانهای زنده بودن، بیدار بودن، دیدن تمام پیماننامه صلح امام حسن زیر پای گذاشته شده، اینا حرکت کردن برای همین هم که ما برویم نزد معاویه. چرا یاران علی ابن ابی طالب را در شکنجه و آزار دادی؟ یک عده مردهایشون رو کشتن، زمینهایشون رو قبضه کردن، زن و بچه هایشون را اسیر گرفتن و با غلامی گرفتن. وقتی معاویه خبر شد حجر بن علی حرکت کرده می آید شام، گفت این شاگرد مکتب علی بن ابی طالبه، این اگر در شام برسه تبلیغ کنن چهره ما را تاریک میکنه، ما را رسوا میکنن. سر راهش لشکر فرستاد سر مرز کوفه و شام، این یاران امام علی را به شهادت رسانده. این بی‌سری ها و بی‌عدالتی هایی که معاویه راه انداخت تا آنجا دستش رسید امام حسن مجتبی را در بین منزلش زهر داد. دقت بکنید امام حسن مجتبی را که خانمش جاده بنت اشعث بود، اشعث فروخته شد، رفت در لشکر معاویه پول و رشوه گرفت. معاویه برش پیشنهاد کرد، گفت اشعث اگر دیگه در هیچ جنگ ها خدمت برای حکومت من نکرده باشی یک کمک با من بکن، چکار کنم؟ گفت حسن ابن علی را از سر راه بردار. گفت ای بابا من چه کنه؟ گفت مگر دخترت در خانه امام حسن نیست؟ شاید این فلسفه را شما نشنیده باشید. چگونه امام حسن را زهر دادن؟ پول رشوه فرستادن، یک عده زنهای بی‌بندوبار را آماده کردن، زهر فرستادن، آمدن شب و روز در کنار جاده، از اون طرف تشویق پدرش از تا ذهنیت این خانم را بدل کرد. گفت یک کمک بکن برای حکومت معاویه، دیگه زندگی تو گلستانه، دیگه خاندان پدرت همه محفوظه، پدرت قماندان معاویه میشه، درجه پیدا میکنی، تو را هم برای یزید میگیرن، عروس معاویه برو در قصر. این بازی داد، زهر را بین کوزه آب امام حسن خالی کرد. مظلومیت از این بالاتر می شود؟ امام حسن مجتبی در منزل خودش نصف شب بلند شد، تشنه بود، رفت
قدر آب نوش جان کرد، جگر سوزش گرفت، توسط همان زهر به شهادت رسید. زمینه انقلاب امام حسین که دیگر راهی برای مصالحه نمیمانه، دیگه هیچ عذر نمانده. نه اینا پیمان دارن. پیغمبر اسلام، دین اسلام، سنت پیغمبر چیه؟ یکی از سنت نبوی اینه، پیغمبر در دوران پیمان با یهود داشت. صلح حدیبیه، پیمان حدیبیه عزیزان تاریخ اسلام خواندن. هر قدر فشار بر مسلمین آمد، پیغمبر فرمود دین ما را وادار میکنه با پیمانی که با مردم بستیم باید وفادار باشیم. پیغمبر هیچ پیمان را عزل نکرد. سنت پیغمبر اینه. امام حسن که پیمان بسته کرده بود با معاویه، این بود که باید رعایت بکنیم، ولی او تمام پیمانهای صلحنامه رو شکست. اینجاست که میگن صلح امام حسن چهره معاویه رو نشان داد. او زمان مردم کوفه پشیمان شدن، نامه نوشتن. امام حسن که به شهادت رسید، همین مردم کوفه وقتی دیدن مردم کوفه، مردم شام آمد، مال و منال کوفیان را غارت کرد، بیت المالش را بردن، جوانانش را کشتن، یاران امام علی را به شهادت رساندن، سب و لعن شروع شد. دیگر مردم از درون طاقت نداشتن، نامه نوشتن برای امام حسین. گفت آقا جان بیا به سمت ما پشیمان شدیم، ما از کوتاهی‌هایی که در دوران پدرت علی کرده پشیمانیم، از بی‌وفایی که با برادرت امام حسن کرده پشیمانیم. شما بیایید این بار ما جبران میکنیم. تاریخ بخوانید، چند هزار نامه برای امام حسین نوشتند. زمینه انقلاب از اینجا شروع شد. مردم از ظلم و بی‌عدالتی معاویه به تنگ آمدن، خودشان نامه نوشتن برای امام حسین. گفت آقا جان بیا، ما رهبر نداریم، ما لشکر داریم، رهبر نداریم، که متاسفانه با امام حسین هم بی‌وفایی کردن. یک حضرت زینب دیشب عرض کردم در خطبه‌اش فرمود شما برای من گریه نکنید، با حال و روز خود گریه کنید که مثال شما مانند پیرزنش که میبافد و پاره میکند. شما نه جوانمردی دارید، نه غیرت دارید، نه دین دارید. این خطبه حضرت زینب. زمینه انقلاب پیش آمد، دیگه چاره‌ای برای امام حسین نبود. با کی صلح کنه، با کی سازش کنه؟ امام حسین آمد در معرکه. همین مردم لشکر کشیدن، لشکری که در کربلا آمد تا 6 محرم لشکر اشکام نرسیده. هر چه لشکر آمدن از کوفه آمدن، از همین مردمی که نامه نوشتن. من این بحث را آمده کردم برای فردا و پس فردا. فقط این یک اشاره اینجا کنم، نتیجه گیری. چرا در کربلا خیمه‌ها سوزانده شد؟ دقت بکنید. چرا سوزان؟ چرا وقتی لباس زنان و چادر و لباس اطفال غارت کردن، وقتی گوشواره را بردن، خیمه‌ها را چرا نبردن؟ چرا سوزاندن؟ خود همین لشکر آتش زد، لشکر کوفه، به خاطر گفت این نامه ها اگر به دست عبیدالله زیاد بیفته، پست از تن ما میکنه. تو نامه نوشته حسین بیاد، فردا روز قاتل معرفی میشه، فردا روز ما رسوا میشه فلانی تو نامه نوشتی. چون امام حسین در سخنرانیش گفت فلانی این نامه شماست، فلانی این نامه شما من دعوت کردید. و این خاطر خیمه‌ها رو سوزاندن. خیلی از این نامه های کوفیان سوخت، میخواستن اینا سوزانده بشه، خاکستر بشه، رسوا بشه. صلوات من بفرمایید. مقدمه‌ای که برای شما عرض کردم از ابراهیم خلیل. حالا رسیدیم به جمع‌بندی مطلب. ابراهیم خلیل گفت که من نمی‌ترسم، عقب نشینی هم نکرد، شهر و دیار هم ترک نکرد، دست از تبلیغاتش هم نکشید. چون وقتی انسان ایمانش بر مبنای معرفت بود، او شکست نمی‌خوره. این شب عاشورا در کربلا امام حسین علیه السلام سخنرانی کرد بعد از نماز مغرب و عشا. گفت ای گروه،
هر که ندارد هوای ما، سرگیرد و برون رود از کربلای ما. ناداده تن به خواری و ناکرده ترک سر، نتوان نهاد پای به خلوت سرای ما. سخنرانی کرد گفت یاران من از شما راضیم. تا اینجا با من همسفر بودی، مهربان بودی، وفادار بودی، ولی حالا که میبینید 4 اطراف من رو لشکر احاطه کرده. خوب بدانید هر کسی در کنار حسین ابن علی بماند فردا کشته خواهد شد. پیش روی ابراهیم خلیل اجل بود، گفت پیش روی شما اجل مرگه، از او آتش بود، شما شمشیره. آماده اید؟ هر کسی دلش برای دنیایش، برای زندگیش، برای زن و بچهش میتفد، آزاده. چراغ را خاموش کرد، خجالتم نکشید، هر کس رفتنیه بره. من اگر بیعتی به شما داشتم، بیعتم را شما برداشتم، آزاد کردم شما را. حتی رو کرد به برادرش ابوالفضل، گفت عباس شما هم میتوانید. این که عرض کردم نقشه دشمن در کربلا دستکاری میکردن، شاید شنیده باشید خط فرستاده بود امان نامه برای ابوالفضل عباس. دشمنی دادن دست داشت، مگر نزدیک های غروب نامه رسید از طرف عمر سعد با امضای شمر برای ابوالفضل، چون از عباس میترسیده، از شجاعت عباس، از شمشیر زدن عباس ترس داشتن، میخواستن کار کنن عباس را از حسین جدا کنن. نامه رسید برای ابوالفضل. عباس این نامه را خواند، نوشته کرده بودن عباس چون مادر ابوالفضل ام البنین با مادر شمرا، بعضی‌ها میگن چه مامایش دروغ میگن، من در رسانه در فیسبوک دیدم بعضی‌ها نوشته بودن این مامای خالد دروغن، فقط از یک خاندان بوده، یعنی مادر شمر و مادر ابوالفضل عباس ام البنین از یک خانوار بودن، از یک قبیله بودن. حالا به این بهانه نامه نوشته بودن برای حضرت ابوالفضل عباس علیه السلام که ما با تو جنگ نداریم، تو خواهرزاده ما، تو از لشکر امام حسین جدا شو، برو خیمه تو دیگه جای بزن. دست برادران 3 برادر مادری ابوالفضل همراهش بود، با خودش 4 برادرانت را هم با خودت ببر. عباس این نامه را که دید، نامه را پاره کرد، انداخت، گفت برای نوکر امان نامه میفرسته، برای امام شمشیر آماده کردن. غیرت عباس میخواست از سریات این نامه کسی خبردار نشود، ولی خبر به ابا عبدالله رسید. امام حسین رو کرد، گفت عباس جان شنیدم امان نامه برات فرستاده. سرش رو انداخت پایین، گفت آقا خجالت نکن، خجالت نده. امام گفت عباس اگر بروی فردا برای فرزندانم شاید دلسوزی کنی، تو آزادی از طرف من. عقده گرفت، از خیمه امام حسین رفت بیرون. حضرت زینب نشسته بود، رو کرد به امام حسین، گفت عباس ناراحت شد. حضرت زینب آمد، امام حسین آمد بیرون از خیمه، ببین عباس ناراحت، دید رو کرده طرف نجف، اشکش قطره قطره میچه که گفت بابا علی امام حسین عباس به نوکری قبول نمی‌کنه. شب 20 ماه رمضان امام علی وقتی وصیت به بچه‌هاش میکرد، دست امام حسین به دست عباس به هم داد، گفت عباس من که رفتم دست از یاری حسینم بر ندار. عباس در کربلا یاد کرد، گفت بابا من هستم، وصیت شب 20 رمضان یادم، اما حسین نوکر مانند ابوالفضل قبول نداده. امام حسین شانه های عباس در بغل گرفت، گفت عباس ابوالفضلم چرا ناراحتی؟ حالا این شب عجب صحنه شد. امام که اتمام حجت کرد،
یاران ابا عبدالله هر کدام سخنرانی کردند. از جمله ابوالفضل گفت اگر 70 بار بدن ما در راه دفاع از امام قطع شود، خدا دوباره به ما زندگی بدهد، جان بدهد، ما از خیمگاه تو جدا نخواهیم شد. همان استقامتی که ابراهیم خلیل در مقابل امتحان الهی داشت، یاران ابا عبدالله همین امتحان را در صحرای نینوا دادند. گفتند ما از حق جدا نمیشه، بدنهای ما قطع شود، سرهای ما به نیزه برود بالا، ما از امام خویش دست بر نمیداریم. ببینید معرفت یعنی این. و اوج معرفت رسیدن، به اون جایگاه رسیدن. بعد خود یاران ابا عبدالله امام حسین فرمود پس اندک فرصت دارید امشب، بروید مشغول مناجات و دعا و عبادت و توبه و استغفار باشید که فردا روز امتحان من و شماست. هر کدام رفتن داخل خیمه ها. حبیب ابن مظاهر و یک عده سرشناسی که در یاران بودن گفتن نه، باید یک عده امشب نگهبانی کنه، دور خیمگاه بگرده، سر دشمن اعتبار نیست، شب خون نزنه، حمله نکنه، نابهنگام غافلگیر نکنه. ابوالفضل آمد گفت همه برون، عباس زنده باشه کسی نزدیک بیاد. یکی شام غریبان حضرت زینب رو کرد طرف قتلگاه، گفت عباس کجایی؟ معنیش از اینجا شروع شد. گفت عباس زنده است، کی جرأت میکنه نزدیک خیمگاه قدم بگذاره؟ تمام جوانها برون، آزادن، تنهایی عباس شب عاشورا نگهبان خیمه های حسین. عباس نگهبانی میکرد این شب. از داخل یک خیمه تلاوت قرآن، از داخل یک خیمه صدای دعا و مناجات، از داخل یک خیمه صدای گریه کودک 6 ماه است. قلب عباس را می‌لرزاده، این آتش میزنه. ابوالفضل دور خیمه ها میگشت، کسی به حریم ابا عبدالله نزدیک نگرده. نیمه های شب گذشته، صدای گریه خواهرش بیبی ام گلثوم را شنید، آمد کنار خیمه، از بیرون خیمه صدا زد خواهرم، بیبی جانم، چرا بی صبرانه گریه میکنی؟ این گریه قلب برادرت عباس را به درد آورده. صدا زد ابوالفضل من بیا داخل، پرده خیمه خواهرش را بالا زد. عباس مؤدب دو زانو در دروازه خیمه خواهرش ام گلثوم نشست، گفت خواهر جان، شما دختران فاطمه جانشین زهرایی، عباس زنده باشه، اشک شما را ببینه حوصله نداره، چرا ناراحتی؟ بیبی فرمود عباس جان، با خودم نشسته بودم برای فردا فکر میکردم، اینجا باید غیرتی ها گریه کنه، جوانهای غیرتی گریه کنن. عباس گفت چرا گریه میکنی؟ گفت برادر فکر میکردم فردا روز قربانیه، فردا روز شهادت، همه زنهای حرم قربانی برای حسین داره، مادر قاسم قربانی حسین میکنه، خواهرم زینب آن محمد فدای حسین میکنه، مادر علی اکبر داره، هر چه فکر کردم مادر وهب داره، اما من ام گلثوم کسی را ندارم، فردا دستم خالیه، من پیش حسینم خجالت میکشم. عباس صدا زد خواهر ناراحت نباش، فردا که دیگه زنها قربانی هایش را و حسین تقدیم کرد، نوبت شما میرسه، بیا دست عباس بگیر، بیا دست عباس ببر، دور سر حسینت بگردان، بگو حسین آقا قربانی من عباس، دست برادران عباس بگیر ببر، صدای حسینت کن، اما گریه نکن تا عباس زنده است، اشک در چشم دختران فاطمه نبینه. یا ابوالفضل العباس، یک جمله امشب از ابوالفضل بخوانم. امشب پاسبان خیمگاست، فردا روز عاشورا، آباور یتیمان حسین، پرچمدار کربلای حسین. شاید شنیده باشید این روزه را خیلی نشر کردم، مگر بین اموال غارت شده
حتی چوب خیمه عباس را هم برده بودن. شام یزید دید تمام این علم سوراخ تیر خورده. گفت این چوب برای چی آوردین؟ گفت این علم ابوالفضل بود، کربلا پرچمدار حسین. گفت عجب قهرمان بوده، دیده تمام این چوب زخمی شده، سوراخ شده، اما علمدار علمش را رها نکرده. دشمن اقرار کرده شجاعت ابوالفضل. یک جمله روزه دارم مثل همه سال عزیزا، شب عاشوراست، امشب عزاداری کنید. زمان بدن نازنینش روی زمین افتاد. امام حسین رسید کنار بدنش، هنوز نفس داشت، سرش رو از زمین که برداشت. آقا فرمود کی هستی؟ امام حسین گفت ابوالفضل. تا صدای برادرش رو شنید دو جمله گفته ها، اگر بفهمی اشکت جاری میشه. من التماس دعا دارم. آیا برای که التماس دعا کردی شب عاشوراست، از در خانه ابوالفضل دست خالی بر نگردی. دو جمله وصیت کرد. وصیت اول گفت سیدی و مولای، من دستانم قلم شده، یک چشمم تیر خورده، چشم دیگرم را خاک گرفته، دست ندارم چشمم را پاک کنم، با دستانت یک چشمم را پاک کن. میخواهم این نفس آخر یک بار دیگر چهره امامم را ببینم. آیا حسین حاجتمندا، حاجتمندا. امام صورت عباسش را پاک کرد، چشم نازنینش، یک چشم نازنینش را باز کرد، یک نگاه به صورت امامش انداخت. وصیت دوم گفت آقا جان جنازه مرا از جایم تکان نده، تو امامی، بدن مرا همینجا بگذار. حسین آقا فرمود تو علمدار منی؟ گفت علمدار بودم تا زمانی که دست داشتم علمت را گرفتم. حالا میبینی علم بی صاحب شد، علم افتاد، علم ندارم، مشک آب پاره شد، نام سبها را نگیر، خجالت میکشم، نشه منو جانب خیمگاه نبر. چرا نبرم عباسم؟ همه بدنها را امام حسین از قتلگاه آورد، از میدان جمع کرد. تنها بدنی که در میدان ماند اولین بدن ابوالفضل، دومین بدن خود امام حسین. بدن عباسش را نیاورد، آمد به تنهایی جانب خیمگاه. کجا رفت امام حسین؟ آی کربلا رفته ها. امام رفت اولین خیمه ابوالفضل. اونایی که رفتن کربلا دیدن اولین خیمه سپهسالار. آمد داخل خیمه، چوب خیمه رو کشید، روی زمین انداخت، سکینه دوید، صدا زد بابا خیمه عمو بیاوره. چرا خیمه ابوالفضل زمین انداختی؟ صدا زد سکینه جان و اهل حرم برسان، دیگه این خیمه صاحب نداره. آی حسین، آی حسین، شب عاشوراست، خواستم شما عزادار باشید، همینجا سر جایت نشستی. من از این نوحه میخوانم انشاءالله حاجت روا بشه، مخصوصا برای برآورده شدن حاجات شما میخوانم. شما هم با من جواب بدید، هم به سر جای
سینه بزنید عزیزانی که میخوان سهم بگیرن، انشاءالله حاجت شما را ابوالفضل عباس برآورده بکنه. نه دستی به تن، نه مشکی به دوش، نه دستی به تن، نه مشکی به دوش. حسین جان مرا سوی طفلان مبر، حسین جان مرا سوی طفلان مبر. نه دستی به تن، نه مشکی به دوش، نه دستی بالا دستا بالا بیارید به دوش. حسین جان مرا سوی طفلان مبر، حسین جان ماشاءالله بلند جواب مبر. نه دست بردم، نه دستی به تن، نه مشکی به دوش، نه دستی به تن، نه مشکی به دوش. حسین جان مرا سوی طفلان مبر، حسین جان مرا آخر جواب بده مبر. ولی خدا گل فاطمه، ولی خدا گل فاطمه، مرا جانب تشنه کامان مبر. حسین جان مرا سوی طفلان مبر. نه دستی به تن، نه مشکی به دوش، نه دستی به تن، نه مشکی به دوش. حسین جان مرا سوی طفلان مبر، حسین جان مرا سوی طفلان مبر. رسید انتظار آخر ای سرورم، رسید انتظار آخر ای سرورم. مهیای دیدار پیغمبرم، اگر مادرم نیست در کربلا، اگر مادرم نیست در کربلا. بود روی دامان زهرا سرم، علم مانده جا به دشتی بلا، علم مانده جا به دشتی بلا. علم دار خود راز میدان مبر. حسین جان مرا سوی طفلان مبر. نه دستی به تن، نه مشک ماشاءالله حاجت روا باشید. نه دستی به تن، نه مشکی به دوش. حسین جان مرا سوی طفلان مبر، حسین جان مرا سوی طفلان مبر. حسینی که فریاد غم میکشی، حسینی که فریاد غم میکشی. چه کردی که داد ستم میکشی؟ من احساس شرمندگی میکنم، من احساس شرمندگی میکنم که دست بر روی سرم میکشی. نیاوردم آب ببخشی مرا، مرا جانب تشنه کامان مبر. حسین جان مرا سوی طفلان مبر. نه دستی به تن، نه مشکی بلند جواب بده. نه دستی به تن، نه مشکی به دوش. حسین جان مرا سوی طفلان مبر، حسین جان مرا سوی طفلان مبر. خلق میداند که در بهداری قرب حسین درها را بیش
شب عباس درمان می کند. صلی الله علیکم یا اهل بیت